خانمای عوضی همه این لباس رو با دست دوختن. آسایی که نیست یک جمعه جهود. به هیچ جا ندیدم که 100 سال پیش یا یک قرن بیشتر در ایران دوش داشته باشن. میخوایم گپک محو روغنی بخوریم. در ویدیو قبل 3 اثر باستانی در جنوب استان فارس رو با هم دیدیم. توی این ویدیو قراره با دیدنی ها، فرهنگ و آداب مردم در شهر عوض بیشتر آشنا بشیم. آب انبار که در زبان محلی اینجا به اون برکه میگویند، نماد فرهنگ، نماد همت خیران و نماد زیست و آب. شهرستان عوض به پایتخت برکه ها معروفه. تا اونجایی که آمار به ما میگه حدود 900 آب انبار یا برکه در سطح شهرستان عوض توسط خیرین ساخته شده. به طور کلی در جنوب استان فارس برکه از اهمیت خاصی برخورداره و حالت تقدس داره. به چه دلیل؟ به دلیلی که سهم ما از نزولات آسمانی بسیار بسیار کمه و بنابراین مردم مجبورن، لازم بوده که از سیلاب و آبهای جاری استفاده بکنن، آبها را دپا کنن و در محلی به نام برکه ها اونها را نگهداری کنن به مدت 1 سال و از اون استفاده میکردن و می آشامیدن. علی آقا، از اینجا تا شما بندرلنگه برید در مسیر راه، هر چی شما چنین برکه دیدید معمارانش عوضی بودن، اهل عوض بودن، به دلیلی که معماران این منطقه تخصص ساخت این گنبدهای به این زیبایی را دارن. آقای بزرفکن، خیلی خوشحالیم که الان اینجا هستیم. شما بفرمایید که چی این برکه، ابعادش به چه صورته، چند متر اینا؟ این آب انبار که الان ما درست کردیم، مجموعه آب انباره عرضش 11 و 60، عمقش هم 5 متر و نیمه. هر آب انباری حداقل اندازه این باشه 2 ماه خورده طول میکشه تا این آب انبار بیاد بالا. سقفش هم حداقل هم 2 ماه طول میکشه بره بالا. قدیما با ساروج بوده، خاک بوده، با چیزای مال حیوانات، کوده حیوانی بوده، با هم کاتی میکردن و میسوزوندن، بعد با آسیاب میچرخوندن روشون تا خوب نرم بشه. بعد با اونا کار میکردن برای آبگیری، برای سقفش، برای همین کارا. و سیمان که نبوده اون زمان. بعد این آب انبار هم 4 دهن داره، به حساب معروف به تیتخشه. 2 تاش آبریز، یکیش میره بیرون، یکیش میاد داخل آب از آب انبار. بعد با شما عرض کنم تاخاش هم در حالت 4 تاخه هم داریم. 4 تاخه میزنیم که حالت سایبون باشه. مثل یکی برکه خزیان. بله، مثل آب انبار خزیان که حالت سایبون هم داره که براش تفریح اینا داخلش میشینن انشالله. این آب انبار یا برکه خزیان قدیمی ترین آب انباریه که در این منطقه ساخته شده. یعنی اولین آب انبار این بوده. بله. که با ساروج هم ساخته شده. همش با ساروج بوده. بله. یکی از دلایل ساخت گنبد بر روی آب انبارها در مناطق جنوبی و کویری ایران کاهش تأثیر مستقیم نور خورشید و تبخیر آب و همینطور گردش هوا و جلوگیری از راکد موندن آب هست. این سازه ها بخشی از هوش و خلاقیت معماران ایرانی رو در مواجهه با طبیعت سخت این مناطق به نمایش میگذاره. از 19 برکه اومدیم داخل شهر قدیمی ترین آب انبار عوض رو ببینیم. برکه که ملاحظه می‌فرمایید معروف به برکه سلفی که در سال 891 هجری قمری توسط فردی به نام حاج ملا عبدالغفور شمساییان ساخته شده و بعد از آن بیش از 20 بار تعمیر شده که تعمیر اخیرش پارسال بوده که توسط اهالی خیر شهرستان عوض تعمیر گردیده. این برکه قدیمی ترین برکه جنوب استان فارس محسوب میشه، چون مربوط میشه به زمان ایلخانیان و از اون زمان به بعد بوده که به نام سلفی. سلفی هم یعنی گذشته، سلف یعنی مربوط به گذشتگان. این برکه کوچیکی بوده. این نخلستان هم که پشتش هست به نام نخلستان برنه معروفه که اینجا ابتدای شهر بوده که
مسافرانی که از جای دیگر می اومدن ابتدا اینجا به وسیله این 3 آب انباری که هست به اصطلاح تشنگیشون رو رفع می‌کردن و وارد شهر می‌شدن که دروازه‌ای بوده که از اون دروازه وارد عوض می‌شدن. راز ماندگاری این آب انبارایی که اینجا ملاحظه می‌فرمایید به مساله‌ای که در اون به کار رفته. گفتیم مساله‌ای که در برکه‌ها به کار رفته سنگ و گچ و سالوج بوده. گچی که این الان ملاحظه می‌فرمایید به گچ کوپال معروفه که این گچ در خود عوض تولید می شده. دانه درشت الان ملاحظه بفرمایید که بیش از 700 ساله که این گچ ها همجور مانده است و اصلا از بین نرفته. و همچنین سالوجی که توسط خود مردم در همین منطقه در همین محل ساخته می شده و از اون استفاده می کردن. ما الان توی عمارت تاریخی حاج رئیس محمد سعید سوداگر هستیم، یکی از تجار به نام شهر عوض. این خونه مربوط به دوره قاجاریه هست و الان 13 ساله که ما به موزه مردم شناسی عوض تبدیلش کردیم. این عمارت بر اساس منطقه گرم و خشک است که یک حیاط مرکزی داریم و دور تا دورش هم عمارت است. یکی از فضاهای داخلی عمارت تاریخی سوداگر یا همون موزه مردم شناسی عوض ما بهش میگیم چاقده یا چاهکده یا همون حوضخونه. آب از توی این چاه که الان آبم درش هست مردم قدیم میکشیدن و این آب نهایتاً وارد این حوض میشده. چه استفاده میشده؟ این حوض دیگه آب قابل استفاده شون بود، آب شستشور. الان اگه اینجا تشریف بیارید، اینجا یک سوراخی هست دقیقاً همینجا که سرریز آب حوض میره تو این سوراخه. این یکی. درست. و وقتی که حوض پر شد سرریزش میاد تو یک خمره بزرگی که الان دقیقاً زیر پای من هست. یه خمره سفالی. و به وسیله لوله های سفالی این فواره راه میفته. یعنی این فواره که الان شما صداش رو میشنوید منبعش اینجا، منبعش این آب هست. بله. جون شور. بله. ما از کلمات اصیل فارسی استفاده میکنیم. به همون میگیم جونشور یا همون جانشور. به حیات میگیم منسرا یا همون میانسرا. و کلمات دیگه مثلا به آشپزخونه ما میگیم گرمادو، یعنی محلی که گرما قرار داره. این هم سیستمش به این صورتی که آب رو از توی حوض یا آب گرم تو این میریختن. این یک مخزن آبی هست، این سنگ یک تکه است که توش گود کردن. آب گرم یا آب سر رو تو این میریختن. قبلش اینجا رو با یه پارچه که لول کرده بودن این رو میبستن و هر وقت طرف حالا حمومش کرده بود، کیسه کشیده بود، سفیداب زده بود، همه کارش کرده بود، میخواسته دوش نهایی یا غسل نهایی رو انجام بده، این پارچه رو در می آورد و زیر این غسل نهایی رو انجام میداد. اینم تنها تو این خونه نیستا، چندین نمونه دیگه هم باز سنگای دیگه هم از توی خونه‌های دیگه ما جمع آوری کردیم. حالا این هم که ما بهش میگیم سکاوه. این سکاوه حالا یا سنگی بوده یا سفالی. ما به این میگیم گرگر، یعنی مورچه گیر. به مورچه های ریز زردا میگیم گره. خب کاربردش چیه؟ موقعی توی این خرما یا مواد غذایی میذاشتن برای که حشرات یا مثلا مورچه نیاد اینجا، توی این چیزی که مثل خندق هست آب میریختن و مورچه ازش رد نمیشده و این سالم میمونده. ما به این ابزار کشاورزی میگیم حوسه. حوسه که باز این هم اجزای مختلف داره. الان این دستش با چوب گز هست که درخت محلیه و این باز روده حیوان هست و این ساقه هاش از یعنی این چنگکاش از شاخه درخت کنار هست. این سمت ما بهش میگیم اوسین، اینجا شد حوسه. حوسه. سمت خراسان جنوبی هم که اگر یادتون باشه ویدیو رو دیده باشید، ویدیو زرشک رو درست کردیم، بهش میگفتن چک. این همون گهواره
تابستونه زمستونه هست که ما بهش میگیم بهنه. بچه رو که موقعی که میخواستن بخوابونن روی این لحافه یه پارچه پهن میکردن و یک ماسه نرمی روی اون میریختن، مجددا یه پارچه دیگه روی اون ماسه میذاشتن که هر وقت بچه خودش رو کثیف کرد فقط ماسه رو جا می‌داشتن و دور مینداختن. ما به این دوتا پارچه که روی کمر و پای بچه بسته میشیم بهش میگیم تاگه. کسانی که حالا مسن بودن به ما توضیح میدن که موقعی که بارندگی زیاد میشد حتی مردم میرفتن ماسه از همدیگه قرض میگرفتن. مثلا چند شبانه روز بارون میومد و ماسه برای اینکه زیر بچه پهن کنن نبود. ما به این ماسه میگیم جگ. و زیر این بهنه دو تا تولک بوده. تولک همون ظرفای حصیری که یکیش همون جگ تمیز بوده، یکی دیگه جگ کثیف بوده که بعد جگ کثیف رو دور میریختن، جگ تمیز رو میذاشتن واسه سری بعدی. این کف یعنی تخت کفش بود، تخت این ملکی بود. این شاید 30-40 لایه پارچه کرباس و 30-40 لایه چسب گیاهی هست که من یادم قشنگ میذاشتن چسب میزدن یه پارچه دیگه، بعد با این پتکه ضربه میزدن، دوباره یه لایه دیگه پارچه چسب، پارچه چسب. پس این 30-40 لایه چسب و پارچه هست. بعد این رو یک نفر میاد روش میدوزه با نخ محکم. وقتی که دوخت دیگه اون دورش رو میبرن که به این صورت در میاد. الان انگشت من میبینی به این صورت در میاد. پس این تختش 30-40 لایه پارچه است. بعد که بریدن دیگه یک نفر دیگه که اینها رو میبافه میاد روی این نصب میکنه. این دیگه مستهلک شده، دیگه اومد این کار کرده. مثلا یکی اومد به من گفت خب بر اثر رفت آمد این نخا از بین نمیره. اینو من نشونش دادم، گفتم ببینید این سالها طرف خانم استفاده کرده ولی هیچ صدمه‌ای ندیده. اینم همین برید تمام این همون پارچه هاست. کونه یک وسیله که خانم ها موقعی که میخواستن لباسی بشورن این رو با خودشون میبردن سر چشمه و با اون گیاهان محلی که کف ایجاد میکرد و لباس رو میتونن بشورن میزدن به لباس و لباس شسته میشده. پس این ماشین لباسشویی قدیمه. خب زیباترین قسمت این خونه مهمون خونه است یا همون شاهنشین که ما بهش میگیم اوروسی. به گویش عوضی ما میگیم اورستی. مشخصش پنجره های رنگین هست که چوبیه و به صورت کشویی میره بالا. این نقاشی هایی که روی دیوار میبینید مربوط به یک قرن پیش هست که توسط داماد این خونه نقاشی شده. تاریخ نقاشی رو هم اونجا زده، یعنی رمضان 1348 قمری به پایان رسیده نقاشی. مشخصه بارز معماری عوض استفاده از اشعار فارسی و آیات قرآن هست که توی تمام خونه های عوضی هست، مخصوصا در خونه های عیان نشین مثل این سقفش رو اگه ملاحظه بفرمایید تیرای اصلیمون ما از درخت گز که به فارسی میگن گز، تیرای اصلیمون هست و اون چوبای فرعی ما میگیم مهر که روی این چوب اصلیمون که ما به گوش خودمون میگیم فرست میذارن و نهایتا اون لوزی هایی که در بالا میبینید و نقاشی شده هم روی اون در کنار اون مهرها گذاشته میشه که هنر نقاشی و نجاری قدیم مردم عوض رو نشون میده. بدون شک یکی از دیدنی ترین جاذبه های شهر عوض موزه مردم شناسی این شهر هست. این موزه دریچه‌ای شگفت‌انگیز به عمق فرهنگ، آداب و رسوم این منطقه باز میکنه و شما رو به سفری در زمان میبره و فرصتی فراهم میکنه تا از نزدیک با تاریخ و هویت مردم این شهر آشنا بشید. اینجا رو هم بهتون نشون بدم. این تعدادی سنگ آسیابه، با اینا ساروج درست میکردن، اون مواد رو له میکردن و
میخواستن مخلوط کنن با هم دیگه از این استفاده میکردن. این سوراخ‌ها یه چوب بزرگ وصل میشده بهش، وصل میشده به یه گاو یا اسب، قاطر یا حالا هر چیزی دیگه، حول یه محوری میچرخیده و چیزی که میخواستن رو پودر میکردن. الان منتظر یکی از دوستان هستیم که لباس محلی اینجا رو بیاره، همون رخت گشاد که مخصوص عروسا هست، روز عروسیشون میپوشن. این لباس سنتی مال ما هست. این ما بهش میگیم ننتو، یعنی شلوار دامنش. بعد اینا همش کار دسته، نقره است و نخم بهش میگیم خیاطه. اینم ستاره است، اینم ترمه که از نم پوچه زریه، همش کار دسته. اینا همش کار دسته درست میکنیم. برای اینم بهش میگیم بله. اول این برای بله یعنی روسریش. اینم میگیم کربوغی، کلوش، یعنی کلوش بهش میگیم کربوغی. اینو همش با دست بافته میشه، بعد دیگه اینو تکه تکه است دیگه به هم وصل میشه. اینم بهش میگیم دستمال پیشانی، اطلس، جنس اطلسه که از هند اومده. جوش میبندیم. اینم کلنش میگیم شیخ عبدالجلاوی. اول این میزنیم سه تا، اسمش موهک. خب این خانم نامی که دارن حالا لباس و دور عروس خانم میکنن، بعد این یک پوشش سنتی اصیل محلی عوضی، لباس عوضی خیلی شاخصه، ثبت ملی هم شده. بعد در خب بالاخره موزه‌های مختلف هست، موزه کرمان هست، موزه تهران هم هست. هنوز عروس ها در شب اول عروسی از این پوشش استفاده میکنن. این لباس رو که قدمت حالا بیش از 300 سال شاید داره و به خاطر اون ارتباطی که با هندوستان هم داشتن، اون رنگارنگی رو به هر حال از اونجا خیلی از پارچه ها رو می آوردن. حالا مثل پارچه اطلس، فکر کنم اگه اشتباه نکنم پارچه اطلس رو از اونجا می آوردن. و به هر حال اینهایی که میبینید، بله اینها هم ابریشم خالصه، این گلهای لباس ابریشم خالصه. و به هر حال اینایی که میبینید اینجا هست بهش میگن خوس، همش هنر دست خود زنان عوضیه. این پیچه، قوه قندیل، ستاره، چشک، اوشورما چشک، بله. این بازم ستاره، این گل ستونه، اینم این گل اشرفی و گل ستونه فرق نکن. این اوشورما خرابوغی، این اوشورما غیر، یعنی بله. دمدور، اینم کنیسه. خب این که ما میگیم لباس ما شاخص هست به خاطر اون تنوعی که در رنگ و به هر حال در اون رنگارنگی، در اون حتی الیافی که به کار رفته، در خوسبافیایی که به صورت مختلف هم نامی توضیح دادن، اسمای مختلف داره و خانم‌های عوضی خودشون میبافن و این آشرمه و حالا به هر حال اینا رو هم که توضیح خواهند داد، به خاطر اونها هست که این رو متفاوت میکنه از لباس سایر جاها. یه چیزی هم که هست، اینها همش با نخای نقره است، یعنی نخایی که ارزش قیمتی خیلی داره و الان دیگه فکر نکنم دیگه با نخای نقره بتونن خب اینها رو آماده کنن یا بدوزن. به هر حال به خاطر همین هست که از نخای دیگه استفاده میکنن که براقی زیادی داره، یعنی رنگش حالا برای براق‌تره ولی اینها اصیل‌تر و ماندگارتره. این لباس هم یکی از همون لباس‌های قدیمی هست که خانم نامی خودشون زحمت کشیدن و این رو حالا به هر حال مال خودشون بوده. این رو من اینجوری بگم که مادر بزرگ‌ها و مادران ما هم در عوض همین ترکیب رو استفاده کردن و همین لباس رو پوشیدن. این لباس مثل ترکی و لوری نیست که پارچه هاش بروز بشه، هرچی این خدمتش بیشتر باشه قیمتش هم بیشتره، یعنی هر چیزی که انگار اصیل تره.
خب موقعی که عروس همین لباس رو میکنن تنش، بعد یه سری ساراد یعنی همون سرودهای محلی رو همزمان میخونن خانم دورش و براش آرزوی خوشبختی میکنن. دقت در این لباس خیلی زیاده. هر دو طرف شالی که میپوشن، البته ما بهش میگیم بله، میپوشن باید اندازه هم باشه و اون حالا تزیینی که دورش هست که بهش میگیم چپر، اون هم باید قشنگ اندازه هم، حالا سایز هم و قشنگ روی هم بیفته. خوشحالیم که این فرهنگ پوشش ما داره به نسل‌های جدید ما هم منتقل میشه. حالا خیرز بگو هم مسته رخت گوشت چی داری؟ حالا چه جوی لباسات؟ پس جمعه زری نکره مچیش؟ بله. شیخ عبدالجلالی تسکت خلده همه و نکرهشو بافتش، همه دویل و تطلس مچیش مال قدیمه خو چه چنبروش مچیش ولمه و یه گپ و پیر ببی. منتظر آقای بازرگانی هستیم. قرار شده که از صنایع دستی عوض رو بیارن ببینیم. خوسبافی بهش میگن که توی لباس خانمای عوض کاربرد داره. حالا منتظریم بیان. بعد هتل هم که سازناغاره میخوان بزنن، هماهنگ کردن، اونجا هم باید بریم. گیر کردیم این وسط فعلا. خوسبافی یک هنر سنتیه که از خیلی خیلی گذشته هست. تو هر عروسی، هر جشن عروسی که بوده، از این لباس‌های سنتی و مثل رخت گشاد، شیخ بله دیگه، اینا همش از این خوسو به کار رفته. این از خیاطه و خوس هست که اینو میبافن. یک چیزی هم به نام کارگاه خوسبافی هست که این یک بالشتکی هست و یک کرسی هست که این حتما باید این کارگاه که ما میخوایم درست کنیم اینو روش بذاریم حتما، وگرنه ما نمیتونیم روی هر چیزی این کار رو انجام بدیم. و این نجارای خیلی قدیم این کرسی رو درست میکردن. هر کسی برای دختر خودش که میخواست لباس درست کنه برای عروسیش، این رسمه که از این لباسو یک دست به دختر بدن. این ستاره سه فصله که ما کاربرد زیادی داره تو کرباغی، تو لباسای محلی که حتما این خوسا باید بافته بشه و اینا الان دیگه خیلی تو خونه هاشون دارن و درست میکنن. ستاره سه فصل کالباش بیشتره. اینجا 4 تا هست، 4 تا و 4 تا، اینم 4 تا، 3 4 تا 12 و 2 میشه 14 تا. باید 14 تا قالب باشه و 3 تا خوس. این خوساشه. این برای 3 فصله. برای 1 فصل 1 خوسی میذارن، برای 2 فصل 2 خوس میذارن، برای 3 فصل 3 تا خوس میذارن. الان ما داریم ستاره 3 فصل میبافیم. نانوای جنب خود کل ساره، نانوای جنب خود کل ساره، مرد محبب خیلی بهتره، ما تقصیرای خنبی و مردم چو سفر، شاوم و دستن دستم که در و در، اوسی چی نو چما یک شو چش به او، اوسی چی نو چما یک شو چش به او، اوسی که نیسته یک جمعه جهو، ما تقصیرای خنبو مردم چو سفر، شاوم و دستن دستم که در و در، اوسی چی نو چما یک شو چش به او، اوسی که نیسته یک انگشتری، ما تقصیرای خنبو و مردم چو سفر، شاوم و دستن دستم که در و در.
قراره یه حلوا هم درست کنم، حلوای آخر شب عروسی که مخصوص همین عوض هست. آخر شب اول عروسی. شب اول عروسی آخر مواد اولیه. ما اینجا میخوایم گپک محو روغنی بخوریم. این مهیاوه سس مخصوص جنوب که به نون میزنیم، نون داغ تنوری، ترکیبی از ماهی متو، خردل و پودر پوست مرکبات با هم ترکیب میشه و این معجون خوشمزه درست میشه. بعدش هم روغن میزنیم. غذای اصیل جنوبی، یه غذای کامل که جنوبی‌ها مخصوصاً عوض و لار و گراش عاشقشن. بفرمایید. ساعت 5:40 صبح با آقا اردشیر و آقا رضا هماهنگ کردیم که بریم یه دریاچه هست نزدیک عوض، تقریبا نیم ساعتی راه داریم تا اونجا، بریم اونجا رو ببینیم. فلامینگو هم داره. گفتیم که امروز طلوع و اونجا باشیم، بریم سری تصاویرم از اونجا براتون بگیریم. سارا هم در حال راه اندازی میکروفونش هست. تالاب هیرم در 36 کیلومتری شمال شهر عوض در همسایگی روستای هیرم واقع شده. این تالاب با مساحتی حدود 4500 هکتار هر ساله میزبان پرندگان مهاجر شمالی از کشورهای همسایه است. فلامینگو، لکلک، دورنا و هواسیل از جمله پرندگانی هستند که در این تالاب زمستان گذرانی می کنند. در کنار دوستان آقای خضری، آقای رحیمی، آقای اردشیر و سارا در کنار این دریاچه زیبای صبحونه هم بخوریم و بریم دیگه. اومدیم تقریبا کوههای جنوبی شهر عوض، بریم میریم یه سد باستانی رو ببینیم توی تنگه انوه، سد مربوط به دوره ساسانی. این سد یا بند باستانی با ارتفاع 7 متر در مسیر سیلاب‌های فصلی ساخته شده و سده‌ها از ورود سیلاب به پایین دست جلوگیری می‌کرده. در فاصله چند متری پایین دست سد مادرچاه قناتی دیده میشه که در سنگ تراشیده شده.
از مادرچاه تا پایان دره 15 میل چاه درون سنگ تراشیده شده. میلچاهایی که با دیدن هر کدوم سوالی در ذهن پیش میاد که چطور با ابتدایی ترین ابزار این چنین سنگ رو با کمترین خطا تا عمق 40 متر با عرضی کمتر از 1 متر تراشیدن. با طراحی این قنات احتمالاً آبی که در پشت بند ذخیره می شده به درون زمین نفوذ می کرده و توسط قنات برای مصارف کشاورزی و شرب به پایین دست انتقال داده می شده. این قنات ها برای راهرویش یه آقای بوده به نام استا علی رضایی، الان هم زنده است. سال 23/3/1342 این راهروی ها انجام میدارن. دیگه بعد از اون دیگه کسی نامده که توی قنات ها بره که راهروی کنه. کامل بسته هم شده. بله بله. بعد هم تا قسمت شما باز دیگه. هم قسمتی که ما اونجا مستقر هستیم تا اونجا مشکلی نداره، دست نخورده. به بعدش چرا؟ امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. ویدیو قبل از 3 مکان باستانی جنوب فارس رو میذارم بالای صفحه، بهتون پیشنهاد میکنم حتما ببینید. با لایک و سابسکرایب کردن کانال ما رو در این مسیر حمایت کنید. دم همگیتون گرم، تا ویدیو بعدی، بدرود.